سلام، به زنگ آشپزی خوش اومدین. بریم با هم آموزش این دلمه‌های خوشمزه رو ببینیم و بعد بهتون یه روش خیلی آسون یاد میدم تا در عرض چند دقیقه بتونین یه عالمه دلمه رو این شکلی منظم و یه دست بپیچین و رول کنین. مواد لازم: برگ مویی که شستم و مرتب رو هم چیدمشون 250 گرم، گوشت چرخ کرده 250 گرم، سبزی‌های معطر ریز خورد شده 250 گرم شامل تره، گشنیز، جعفری، شوید، ریحون، مرزه، ترخون و پیازچه. اگه به سبزی تازه دسترسی ندارین میتونین از سبزی خشک حدود 4-5 قاشق غذاخوری پر استفاده کنین و سبزی رو 1 ربع الی نیم ساعت داخل آب خیس کنین و بعد سبزی آبکش شده رو استفاده کنین. برنج یه پیمونه سرخالی که اونو نیم پز و آبکش کردیم و برنجمون کاملا زنده است. لپه نصف پیمونه که کاملا پخته. برای پختن لپه میتونین لپه رو بذارین 12 ساعت داخل آب خیس بخوره و چند بار آبش رو عوض کنین و بعد به همراه مقداری آب لپه رو بپزین. 1 عدد پیاز بزرگ، زردچوبه 1 قاشق چایخوری پر، فلفل سیاه نصف قاشق چایخوری، نمک 2 قاشق چایخوری پر، شکر نصف پیمونه چون من دوست دارم دلمه شیرین باشه. اگه دلمه ملس دوست داری 3 قاشق غذاخوری شکر کافیه. میتونین به جای شکر از شیره خرما یا شیره انگور هم استفاده کنی. سرکه 1/4 پیمانه که میزانش کاملا به خودتون بستگی داره که دلمه رو دوست دارین ترش باشه یا شیرین. اگه دوست دارین دلمه‌تون ملس باشه و ترش باشه میتونین از نصف لیوان سرکه استفاده کنین. همچنین میتونین به جای سرکه از آب لیمو یا رب انار هم استفاده کنین. کاملا سلیقه‌ایه. برای شروع کار اول برگ رو داخل آب جوش میریزیم و 2-3 دقیقه اجازه میدیم برگامون داخل آب جوش بمونن تا تغییر رنگ بدن و نرم بشن. بعد برگا رو از آب خارج میکنیم و میذاریم داخل صافی بمونه تا آب اضافیش بره. حالا بریم سراغ مواد داخل دلمه. یه مقدار روغن میریزیم داخل مایتابه و اجازه میدیم روغن داغ شه. حالا یه پیاز بزرگ نگینی خورد شده یا رنده شده رو میریزیم داخل روغن و تفت میدیم تا پیازمون نرم و سبک شه. من از پیاز رنده شده استفاده کردم چون دوست ندارم پیاز داخل مواد دلمه مشخص باشه. بعد اینکه پیاز تفت خورد 250 گرم گوشت چرخ کرده رو همراه پیاز تفت میدیم تا گوشتمون تغییر رنگ بده و باز شه. حالا 1 قاشق چایخوری پر زردچوبه، نصف قاشق چایخوری فلفل سیاه و 2 قاشق چایخوری نمک رو اضافه میکنیم و همراه گوشت تفت میدیم تا گوشتمون خوش‌طعم‌تر شه. چند دقیقه بعد سبزی معطر ریز خورد شده‌مون رو اضافه میکنیم و تفتش میدیم تا عطر بی‌نظیر سبزی بلند شه. به به، این بو همون بوییه که دلمه رو خوش‌طعم و خوش عطر میکنه. اصلا نگران حجم زیاد سبزی نباشید چون بعد اینکه سبزی رو تفت دادیم حجم سبزیمون کم میشه و آبش کشیده میشه. حالا برنج آبکش شده و نیم پز رو اضافه میکنیم. مغز این برنج اصلا نپخته و برنجمون زنده است. لپه ای رو که کاملا پختیم اضافه میکنیم و همه مواد رو چند دقیقه با هم تفت میدیم تا هم آب مواد کشیده شه و همین که طعم موادی که اضافه کردیم با هم میکس شه و به خورد هم برن. توی این مرحله نمک موادتون رو تست کنید و اگه کم نمک بود میتونید بهش نمک اضافه کنید. خب مواد خوش‌طعم و خوش عطر دلمه ما آماده است. قبل اینکه مواد رو داخل برگ بریزین حتما حواستون باشه قسمت دم برگ رو ازش جدا کنین تا راحت تر بتونین دلمه رو بپیچین و دلمه‌تون ظاهر بهتری داشته باشه.
برای پیچیدن دلمه قسمت براق برگ رو بذاریم به سمت خارج دلمه و مواد رو بریزیم قسمتی که برجستگی داره تا قسمت برجستگی برگ به داخل باشه و دلمه های براق‌تر و منظم تری داشته باشیم. راحت ترین روش برای پیچیدن دلمه اینه که از یه پلاستیک نسبتاً ضخیم استفاده کنین و به این شکل اول برگ رو بذارین روی پلاستیک و بعد یه قاشق از مواد دلمه رو بذارین روی برگ و به این شکل بغلای برگ رو تا کنین و بعد پلاستیک رو برگردونین روی برگ و از انتهای قسمتی که مواد رو داخل برگ ریختین کمی فشار بدین و بعد پلاستیک رو بکشین تا برگ لوله پیچیده شه. میتونین بدون استفاده از پلاستیک هم با دست خیلی راحت دلمه رو به این شکل لوله بپیچین. برای پیچیدن دلمه به شکل بقچه‌ای از موادمون یک قاشق داخل برگ می‌ریزیم و به این شکل دلمه رو میپیچیم و بقچه می‌کنیم که سنتی ترین مدل دلمه برگ مو هستش. برای استفاده از برگایی که شکاف دارن میتونین یه برگ دیگر رو به صورت خلاف جهت برگ قبلی روش بذارین تا شکاف برگ رو بپوشونه و مواد رو داخلش بریزین. حالا قبل اینکه دلمه ها رو بچینیم داخل ظرف اول کف ظرفمون یکم روغن میریزیم و کف ظرف رو با 2 لایه برگ میپوشونیم تا دلمه هامون به ته قابلمه نچسبن و نسوزن. بعد دلمه ها رو کاملا به هم چسبیده و فشرده داخل قابلمه میچینیم تا زمان پخت باز نشن. حالا 1-2 لیوان آب رو بهش اضافه میکنیم و یه ظرف سنگین روی دلمه هامون قرار میدیم تا دلمه هامون حین پخت باز نشن. شما میتونین از بشقاب یا هر جسم سنگین دیگه‌ای هم استفاده کنید. در ظرف رو میذارم و با حرارت متوسط و نسبتاً ملایم اجازه میدم دلمه هامون بپزن. زمان پخت دلمه بستگی به نوع برگتون داره. شما بعد حدوداً 1 ساعت یکی از دلمه ها رو چک کنین ببینین اگه نپخته میتونین دوباره بهش آب اضافه کنین و اجازه بدین بپزه. تا دلمه ها بپزن من سرکه شیره رو آماده میکنم. شکر رو همراه مقداری آب گرم مخلوط میکنم تا شکر حل شه و بعد بهش سرکه اضافه میکنم. چون من دوست دارم دلمه شیرین باشه از سرکه کمتری استفاده کردم. شما اگه سرکه بیشتری استفاده میکنین و دلمه ملس یا ترش دوست دارین میتونین شکر رو داخل سرکه حل کنین و دیگه آب رو بهش اضافه نکنین. برای دلمه ملس 3 قاشق غذاخوری شکر و نصف پیمونه سرکه کافیه. اما برای دلمه شیرین من از نصف پیمونه شکر و 3 قاشق غذاخوری سرکه استفاده کردم. بعد اینکه برگامون تقریبا دیگه پختن و نرم شدن حالا سرکه شیرمون رو روی دلمه ها میدیم و اجازه میدیم دلمه‌مون کاملا بپزه و سرکه شیره به خورد دلمه ها بره. حدوداً بعد 1/4 پیمونه روغن رو به دلمه هامون اضافه میکنیم تا دلمه هامون براق بشن. از این مرحله به بعد دیگه لازم نیست جسم سنگینی رو دلمه ها بذارین. میتونین در ظرف رو بذارین تا هر وقت آب دلمه کشیده شد یا به مقدار مورد نظرتون رسید از رو حرارت برش دارین. دلمه‌های خوشمزه و مرتب ما آماده است. امیدوارم شما هم درست کنین و از خوردنش لذت ببرین. اگه این ویدیو رو دوست داشتین لطفاً لایکش کنین، کانالمو سابسکرایب کنین و زنگوله رو بزنین تا اگه ویدیو جدید گذاشتم با خبر بشین.